بار خسارت جبران ناپذیری به او زده است، زیرا تا قبل از حملات موشکی میتوانست به دروغ ادعاهای بسیاری در مورد قدرت موشکی خود بکند، اما بعد از حمله 300 موشک و دفاع تمام و کمال و ناکارآمدی موشک‌ها، قدرت موشکیش زیر سوال رفت و بعد از حمله یک موشک و اصابت بر هدف که مثلا قرار بود از آسمانش محافظت کند و اسرائیل با نابود کردن از 300 آن حمله اینجا دید که از لحاظ دفاع از حرفی برای گفتن ندارد. اینجا بود که حکومت فهمید دستش برای جهانیان رو شده. چرا حکومت به اسرائیل حمله موشکی کرد با اینکه تمامی موشک‌هایی که داشت توسط نیروهای نیابتیش در زمانهای گذشته امتحان شده بود و ناکارآمدی آنها اثبات شده؟ جوابش بسیار ساده است.